با سلام به دنیای شگفت‌انگیز مهندسی هیدرولیک خوش آمدید. تصور کنید یک جرثقیل 1000 تنی بتونه در یک چشم به هم زدن انرژی لازم برای بلند کردن یک ساختمان را فراهم کند. یا یک سیستم ترمز هواپیما در شرایط اضطراری بدون هیچ تأخیری فعال شود. راز این قدرت بیکران چیست؟ آکومولاتورهای هیدرولیک، باتری هایی که انرژی را مثل یک ابرقهرمان ذخیره و در لحظه نیاز رها می کند. پس با ما همراه باشید در یوتیوب به نشانی استیل فلوید. کانال ما را لایک و سابسکرایب کنید تا شما جز اولین کسانی باشید که ویدیوهای ما را دریافت می کنید. یزدانی هستم از کانال استیل فلوید با بیش از 30 سال تجربه کاری در سیستم های هیدرولیک. به این قسمت از استیل فلوید خوش اومدید. امروز میخوام درباره یکی از قطعات ناشناخته اما حیاتی سیستم‌های هیدرولیک صحبت کنیم. حتما تا حالا دیدید که چرا سیستم‌های هیدرولیک اینقدر نرم کار میکنن یا اینکه چطور یک پرس صنعتی میتونه به این سرعت قطعات فلزی رو پرس یا خرد کنه، یا چطور جرثقیل‌های غول پیکر میتونن بارهای سنگین را بلند کنن. خب بخشی از این معجزه به لطف آکومولاتورهای هیدرولیک اتفاق میفته. در این ویدیو قراره که بدونیم که آکومولاتورها چطوری کار میکنن، انواع اونها کدام هستن و چرا بدون آکومولاتورها سیستم‌های هیدرولیک مثل یک ماشین بدون باتری می باشن. آکومولاتورهای هیدرولیک میتونن با تبدیل انرژی مکانیکی به انرژی پتانسیل از طریق فشرده سازی گازها و بالعکس نقش حیاتی در ثبات و کارایی سیستم‌های هیدرولیک ایفا کنند. آکومولاتورهای هیدرولیک را میشه به باتری هیدرولیکی تشبیه کرد. دقیقا مثل باتری که برق رو توی خودروی ما ذخیره میکنه. آکومولاتورها هم میتونن انرژی هیدرولیک رو به صورت فشار سیال که معمولا روغنه توی خودشون نگه دارن تا در زمان نیاز اون انرژی ذخیره شده را آزاد کنن. خب چرا این قطعه اینقدر توی صنعت هیدرولیک مهمه؟ چون که میتونن ضربات ناگهانی سیستم را تو خودشون جذب کنن. میتونن مصرف انرژی را کاهش دهن یا اینکه از پمپ ها در برابر فشارهای مخرب محافظت کنند. ذخیره سازی سیال تحت فشار وقتی که سیستم به قدرت کمتری نیاز داره و آزاد کردن این انرژی ذخیره شده در موقعی که سیستم به فشار و دبی بالا نیاز داره. فرض کنید که ما یک پرس هیدرولیکی داریم. وقتی که این پرس به نیروی زیادی برای فشرده کردن قطعه یا له کردن قطعه نیاز داره، این آکومولاتورها هستند که مثل یک همیار فوق‌العاده عمل میکنه و انرژی اضافی را تأمین میکنه تا اینکه پمپ های تأمین فشار ما زیر بار سنگینی نباشند. دوستان عزیز، ما میتونیم آکومولاتورهای هیدرولیک را به 3 دسته اصلی طبقه بندی کنیم. یک، آکومولاتورهای بلادر یا کیسه‌ای. 2، آکومولاتورهای پیستونی و این هم آکومولاتورهای دیافراگمی. ما در اینجا اجزای اصلی آکومولاتورها را داریم که یکی شله
یا همون پوسته فلزی آکومولاتوره که الان شما مشاهده میکنید در این قسمت ها. یکی گاز نیتروژنه که عامل ذخیره انرژی، این گاز غیر اشتعاله و مورد سوم هم سیال هیدرولیک که همون روغنه و عامل انتقال نیرو هست. آکومولاتورهای بلادر عامل جداسازی ما اینجا یک کیسه هست. روغن از زیر وارد میشه و کیسه لاستیکی را به سمت بالا فشرده میکنه. توجه داشته باشیم که پمپ هیدرولیک ما روغن را با فشار بالاتر از فشار گازی که درون کیسه هست به داخل محفظه میفرسته. روغن گاز نیتروژن را فشرده میکنه و انرژی در گاز ذخیره میشه. در آکومولاتورهای پیستونی عامل جداسازیمون یک پیستون همراه با این اورینگ های آببندی که قسمت سیال و قسمت گازا از همدیگه جدا میکنه. و در آکومولاتورهای دیافراگمی یک دیافراگم عمل جداسازی گاز نیتروژن از سیال را انجام میده. خب دوستان عزیز، به نظر شما فشار اولیه یا پیش شارژ آکومولاتورها چند درصد از فشار هیدرولیک باید باشه؟ لطفاً توی کامنت ها برام بنویسید. اگر یک سیستم هیدرولیک فاقد آکومولاتور باشه، عملکرد اون سیستم با چالش‌های جدی مواجه میشه. یکی از این چالش‌ها میتونه افزایش فشار ناگهانی سیستم بشه. در سیستم‌های فاقد آکومولاتور هر گونه تغییرات ناگهانی در جریان سیال مثل بسته شدن سریع شیرها یا توقف پمپ باعث ایجاد ضربات قوچ یا واتر همر میشه که در نتیجه اون ترکیدگی لوله ها داریم، ترکیدگی فلکسیبل ها یا خرابی اتصالات شیرها یا کاهش عمر مفید قطعات مانند پمپ ها و سیلندرها. دومین چالش ما سیکل کاری کوتاه پمپ هاست که در این شرایط پمپ مجبور دائما خاموش و روشن شود تا فشار سیستم را تأمین کند که در نتیجه استهلاک سریع پمپ و افزایش هزینه‌های تعمیراتی و مصرف انرژی بیشتر به دلیل کارکرد مداوم پمپ به وجود میاد. سومین چالش سیستم های فاقد آکومولاتور میتونه کاهش پاسخگویی سیستم در شرایط بحرانی باشه. در موقعی که سیستم به انرژی لحظه‌ای نیاز داره، مثلا باز کردن سریع یک شیر یا جابجایی بار سنگین، هیچ منبع ذخیره انرژی وجود نداره. در نتیجه سیستم نمیتونه به سرعت به نیازهای ناگهانی سیستم پاسخ دهد و به عنوان مثال در یک جرثقیل بدون آکومولاتور ممکنه بار به صورت ناگهانی سقوط کنه. چهارمین چالش سیستم های بدون آکومولاتور میتونه افزایش دما و کاهش راندمان سیستم باشه که در این شرایط پمپ مجبوره که دائما کار کنه تا فشار سیستم را حفظ کنه که در این شرایط روغن هیدرولیک گرمای بیش از حد تولید میکنه و باعث کاهش راندمان به دلیل کاهش ویسکوزیته روغن میتونه بشه. مورد بعد ناتوانی در
تأمین انرژی اضطراری. در صورت قطع برق یا خرابی پمپ سیستم فاقد منبع انرژی پشتیبانه و سیستم به طور ناگهانی میتونه متوقف بشه. به طور مثال در پرس‌های هیدرولیک قطعه نیمه کار باقی میمونه و خطر آسیب به اپراتور یا دستگاه در شرایط بحرانی ایجاد میشه. افزایش لرزش و نویز. نبود آکومولاتور به عنوان دمپر ارتعاشات و لرزش‌های سیستم را تشدید میکنه که باعث ایجاد سر و صدای آزاردهنده و لغو شدن اتصالات و شیرها به مرور زمان میشه. سیستم های بدون آکومولاتور پرخطر، پرهزینه و ناکارآمد خواهد بود و استفاده از آکومولاتور سرمایه گذاری هوشمندانه برای افزایش ایمنی، راندمان و عمر سیستم میتونه باشه. خب دوستان، امروز یاد گرفتیم آکومولاتورهای هیدرولیک چطور مثل قهرمانان خاموش سیستم‌های هیدرولیک را نجات میدن. اگر سوالی دارید یا میخواید بخشی را عمیق‌تر بررسی کنیم حتما در کامنت ها بنویسید. اگر همین ویدیو براتون مفید بود لایک و سابسکرایب را فراموش نکنید تا در ویدیوهای بعدی باز هم قطعات جذاب صنعتی را کشف کنیم. به امید دیدار.